امشب در 24 تشدید اختلافات در پشت پرده برای به دست گرفتن قدرت در جمهوری اسلامی. گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از تلاش مخالفان مجتبی خامنه‌ای برای بازگشت اختیارات به شورای رهبری. ادامه حملات پهپادی به کلانتری‌ها و مراکز سرکوب نیروهای بسیج در ایران. دست کم 8 ایست بازرسی و 1 مقر نیروی انتظامی هدف قرار گرفتند. جایزه 10 میلیون دلاری واشنگتن برای ارائه اطلاعات درباره رهبران کلیدی جمهوری اسلامی مجتبی خامنه‌ای، علی لاریجانی و علیاصغر حجازی از جمله این افرادند. و رئیس جمهوری آمریکا میگه جمهوری اسلامی در نهایت توسط مردم سرنگون میشه. به گفته ترامپ، ایالات متحده در روزهای آینده حملات بسیار سختی به ایران میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بنابر اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، وضع جسمی مجتبی خامنه‌ای و ناتوانی او در برقراری ارتباط منظم با مسئولان به نگرانی‌ها در میان طیفی از روحانیان حاکم در ایران دامن زده. بر پایه این گزارش علیاصغر حجازی، قائم مقام دفتر علی خامنه‌ای و علیرضا عرافی از فقهای شورای نگهبان از جمله روحانیانی هستند که با انتقاد از توان مدیریتی مجتبی خامنه‌ای تلاش می‌کنند قدرت و اختیارات اداره کشور به شورای موقت رهبری برگرده. همکارم مرتضی کاظمیان از لندن همراه ماست. مرتضی، به نظر میرسه که با این شرایط پیچیده‌ای که وجود داره، با زخمی بودن مجتبی خامنه‌ای و اینکه هنوز چند روز از انتصاب او گذشته، حتی یک فایل صوتی هم از او منتشر نشده و در کنار اون این اختلافات داخلی، اوضاع بسیار پیچیده است در اون رده‌های بالایی حاکمیت برای اینکه چه کسی باید قدرت رو از اینجا به بعد در دست داشته باشه. بله، قابل تصورم بود و قابل پیش بینی، به خاطر اینکه اون کشتی جمهوری اسلامی که ناخدای خودش علی خامنه‌ای رو از دست داده و البته باندهای شریک در قدرت سکان این کشتی رو میخوان در اختیار بگیرن و البته در زیرزمین این کشتی ملت ایران رو به گروگان گرفتن و دارن در این اقیانوس پرتلاطم با خودشون میکشن به طوفان و حوادث غیر مترقبه. قابل پیش بینی بود که این باندهای شریک قدرت هرچند که منافع مشترک دارن، اما یک جاهایی هم دچار اختلاف باشند و بشوند. من ارجاع میدم به نقل قول پزشکیان که آبان ماه بعد از جنگ 12 روزه تاکید کرد در مجلس و ابراز خوشحالی کرد که خامنه‌ای در جنگ 12 روزه مشکلی براش پیش نیومد، چون به تعبیر او همه جناح‌ها درگیر می‌شدن و این درگیری چیزی بود که پزشکیان گفت من از این بیشتر از همه هراس داشتم، یعنی از فقدان خامنه‌ای. این فقدان در این جنگ در روز اول رخ داده. حالا طبیعی است که باندهای مختلف قدرت سهم خواهی کنن. البته من اینجا اشاره کنم برخی از روحانیان حکومتی اینها طبیعتاً رویکردهای ایدئولوژیک خودشون رو دارن و از زاویه خودشون هم به منافع نظام نگاه میکنن. به طور مشخص در رابطه با همین خبری که شما خوندی، مشخصه که کسی مثل علیاصغر حجازی که پیشینه اطلاعاتی داره، از مهمترین و موثرترین چهره‌های بیت علی خامنه‌ای بوده در تمام این 3 دهه گذشته، بیش از 3 دهه، بدیهی است که او بدونه که مجتبی خامنه‌ای اساساً در وضعیتی نیست که توان مدیریت این وضع رو داشته باشه و مشخصه که سپاه پاسداران فقط یک تابلوی رو به عنوان ولی فقیه گذاشته ولی بازی رو در اختیار خودش گرفته. به همین ترتیب کسی مثل عرافی که عضو فقهای شورای نگهبان هست، در ساختار قدرت ارتباطاتی داره، پیشینه‌ای داره و در مجلس خبرگان او هم از زاویه حفظ نظام یک چنین رویکردی داشته باشه. وقتی که این افراد
پیگیر تغییر وضعیت میشن، اینکه شرایط برگرده به یک شورای رهبری، چون اساسا خبری از مجتبی نیست، رهبری که حتی یک پیام صوتی نمیتونه بده بعد از 5 روز، پیامی که داده معلوم نیست چه کسی اون پیام رو نوشته، ادبیاتش حتی فرسنگ‌ها فاصله داره با ادبیات جوانهای حامی حکومت. چطور این آدم میخواد بدون هیچ پیشینه مدیریتی، بدونی که حتی یک سخنرانی از اون منتشر نشده، یک مقاله، یک کتاب، چطور این میخواد این وضعیت بحرانی رو مدیریت کنه؟ و این روی کرد، این دغدغه حجازی و اعرافی رو ما کافیه بذاریم کنار اون دلنگرانی های دیگر باندهای قدرت و سهمخواهی های اونها، از محسنی اژه‌ای گرفته تا صادق لاریجانی تا حسینی بوشهری تا میر باقری که به نوع پدر معنوی جبهه پایداری است، حتی تا حسن خمینی. من اینجا اشاره کنم حسن خمینی اساساً در رقابت با مجتبی خامنه‌ای، حتی در درس‌های کلاسایی که اینا در حوزه داشتن، با هم دچار یک رقابت بودن. اما تمام این افراد از محسنی اژه‌ای گرفته تا میر باقری تا حسن خمینی دیگران، الان به خاطر منافع مشترک اومدن تبریک گفتن رهبری مجتبی رو، انتصاب مجتبی رو، معرفی مجتبی رو، ولی همه میدونن که او هیچ کاره هستش و همه کاره اون باند امنیتی حاکم بر سپاه پاسدارانه که زمام امور رو در دست گرفته. چقدر ارتباط داره با قالیباف، چقدر ارتباط داره با وحیدی، چقدر ارتباط داره با علی لاریجانی، اینها همون پرسش‌های مبهمی است که شرایط جمهوری اسلامی رو بیش از پیش تبدیل کرده به یک حکومت مافیایی سرکوبگر و طبیعتاً ضد منافع ملی. ولی آیا بحران واقعا خیلی عمیق‌تر از این نیست؟ اصلا فرض بکنیم حالا اگر بخوان قدرت رو به شورای رهبری هم بازگردوندن، بسیاری از این مردانی که جمهوری اسلامی بقایاش الان هستند و دارن حکومت رو به جلو میبرن، به ذم بسیاری مردگان متحرکن. بدون شک بحران برای جمهوری اسلامی خیلی بیش از این هستش که با تغییر رهبری بشه شرایط رو تغییر داد. یک ابربحرانی وجود داره که این ابربحران گره خورده با کلیت جمهوری اسلامی، با رویکردهای جمهوری اسلامی. به یک معنا یا جمهوری اسلامی باید تسلیم ترامپ بشه، تسلیم آمریکا بشه، واگذار کنه قدرت رو نه فقط به آمریکا و اسرائیل بلکه به ملت ایران و به تمامی، به خاطر منافع ملی، به خاطر سرنوشت میلیون ها و 10 میلیون شهروند ایرانی واگذار کنه قدرت رو، یا باید همین مسیر رو ادامه بده. و من اینجا اشاره کنم حتی اگر همین فردا به هر دلیلی ترامپ پایان بده به جنگ، ابتدای بحران‌های عظیم جمهوری اسلامی خواهد بود، نه فقط در حوزه اقتصادی، در حوزه بازسازی خسارت‌های نجومی ناشی از این جنگ و کمبود منابع اعتباری، کمبود ارز، کمبود درآمد نفتی و اعتباراتی که وجود نداره، بلکه گره خورده بحران جمهوری اسلامی با بحران مشروعیت و بحران مشروعیت اخلاقی. جمهوری اسلامی بعد از قتل عام دیما بیش از پیش در چشم مردم ایران به پایان رسیده هستش. یک چنین رژیم سیاسی نمیتونه با تعیین تکلیف با افکار عمومی به وضعیت خودش ادامه بده، بماند که چنان که گفتم اساساً با یک بحران‌های عظیم اقتصادی هم دست و پنجه نرم میکنه. اگر تاکید میکنم اگر حتی ترامپ همین فردا به جنگ پایان بده، در حالی که ما میدونیم که فعلا درگیر یک جنگی شده جمهوری اسلامی و متاسفانه ملت ایران و ایران رو درگیر یک جنگی کرده که تاریخی است، در تاریخ ایران بی سابقه بوده. پیامدهای او نه فقط تا الان بلکه در روزهای آینده قابل پیش بینی نیست و اساسا معلوم نیستش که سرنوشت جمهوری اسلامی برای بقا و سرنوشت کسانی که مرتبطن با حکومت، صاحبان قدرت مثل علی لاریجانی، اژه‌ای، قالیباف، رادان و مجتبی خامنه‌ای، اینها به کجا خواهد کشید؟ ممنونم از تو. همکارم مرتضی کاظمیان از لندن. اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده عملیات شناسایی و هدف قرار دادن ایست بازرسی‌ها و مقرهای نیروی انتظامی از سوی ارتش اسرائیل همچنان ادامه داره. بنابراین گزارش‌ها 8 ایست بازرسی و 1 مقر نیروی انتظامی در افسریه تهران هدف حمله قرار گرفتند. در همین حال ساعتی پیش هم ویدئویی در رسانه‌های حکومتی منتشر شد که نشون میده در تهران یک مراسم تشییع 8 بسیجی که در حمله به یک ایست بازرسی کشته شده بودند هم مورد حمله پهپاد قرار گرفت.
تجزیه شهدا مورد حمله قرار گرفت. از خون این شهدا میترسن. در همین حال پیام صوتی در فضای مجازی منتشر شده که به یکی از فرماندهان نیروهای سرکوب نسبت داده میشه و شامل توصیه‌های برای کنترل وحشت نیروها در مقابله با پهپادهای اسرائیلی. در این فایل صوتی حضور نیروهای سرکوب در مدارس تایید و از نیروها خواسته میشه در صورت شنیدن صدای پهپاد در کوچه‌های خلوت متفرق بشن. دوستان عزیز دقت کنن در خصوص ایست و بازرسی ها وسیله‌ای که اومده مورد هدف قرار داده پهپاد هرون تیپی بوده. 16 ساعت میتونه روی تهران مداومت داشته باشه، 10 ساعت تو راه میره، 10 ساعت تو راه برمیگرده، 36 ساعت مداومت پرواز داره، 8 تا موشک میتونه لانچ کنه. موشکاش به صورتی که ساچمه پرتاب میکنه، یعنی بعد از انفجار ساچمه پخش میشه تلفات بگیره. ولی این وسیله تخصصی بسیار گران قیمته، برای جمع‌آوری سیگنالی هست. روی تهران اومده دیتای جدید جمع کنه، چون اینا بانک اهدافشون تموم شده که با جنگنده ها میزدن. روی مدارس، روی مقرهایی که تعداد موبایل زیاد روشنه، سیگنال جمع کرده که دیتا بده برای بعدن جنگنده بیاد بزنه. و این سوازسیار هم از اون لانچری که داره استفاده کرده و زده. کاری که انجام میدن دوستان، زمانی که این صدای موتور قارقارک رو روی تهران میشنون تا پدافند بزنتش، اولا همه گوشی‌ها رو خاموش کنن، حالت پرواز نباشه، مخصوصا اونایی که تو مقرها تجمع دارن، تو مدرسه، تو مسجد، هر جایی که هست، گوشی‌ها رو خاموش کنن که دیتا نره. توی این سوازسیان وقتی این صدا رو میشنون، کاری که میکنن اینه که گوشی‌هاشون رو خاموش کنن، تو رو خالی کنن، یعنی خودرو، موانع تو خیابون بمونه، برن تو کوچه‌های اطراف موضع بگیرن که اگه مسلح کسی اومد بزنن، اگر نه وسیله داره رد میشه، یه دونه هم لانچ کنه بخوره تو تور، افراد تو جوب گوشه خیابون باشن، توی کوچه‌ها باشن، آسیب نمیبینن. نترسن. الان ما تو رد میشیم ساعت شب میبینیم تورا همه ترسیدن، نگاه به آسمون، فکر میکنن اف پی وی داره میزنه. کسی رو زمین وجود نداره، کسی رو زمین به اینا حمله نکرده، دارن راه باز میکنن برای بعدن که بتونن تیم جابجا کنن. این رو وحشت رو کنترل کنید با اقدام صحیح و شناخت از این که چه اتفاقی داره میفته. نترسن الکی. اما در ارتباط با ادامه حملات به مواضع جمهوری اسلامی در ایران، تصاویر دیگری ببینیم از این حملات در ساعات گذشته. صنایع الکترونیک شیراز رو مجدداً زدن. صنایع الکترونیک. ممنون از بیبی و ترامپ عزیز. بلکن نی مقر نیروی انتظامی افسریه، اینجا هم داغون شد. البته ما خودمون وای میسیم، دوباره همه چی رو میسازیم. آخرای این رژیم ویران کننده و زحمتی. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رحیمپور، آیا فکر میکنید این حملات به ایست بازرسی ها و بسیجی ها ظرفیت این رو داره که بتونه اون نظام سرکوب رو در روزهای آخر حکومت احتمالاً اصلا بپاشه؟ درود بر شما فرستاد، همینطور بینندگان محترم. به تنهایی ظرفیت این رو نداره، اما به عنوان یکی از عواملی که میتونه ساختار جمهوری اسلامی رو با مشکل جدی در آستانه فروپاشی در مواجه بکنه، میتونه به این ترتیب قابل ارزیابی بشه. مجموعه‌ای از اقدامات هست که میتونه جمهوری اسلامی رو از درون فرو بپاشونه. از جمله اونها
اقدام برای تضعیف دستگاه سرکوب هست. این نوع از اقداماتی که انجام میشه یا اصطلاحاً هدف قرار دادن کسانی که حاکمیت رو در خیابان اجرا میکنن، اولا به این منظور اتفاق میفته که توان روحی نیروهای امنیتی با فرسودگی مواجه بشه، یعنی فرسایش توان روحیشون اتفاق بیفته، به تدریج هراس در بینشون ایجاد بشه و بیمیلی ایجاد بشه براشون و تعداد اونها به لحاظ کمی در خیابونها کاسته بشه، از تعدادشون کاسته بشه. دومین مسئله اینه که در واقع تضعیف دستگاه سرکوب از طریق هدف قرار دادن این ایست بازرسی ها رخ میده و این پیام رو انتقال میده که در تمامی نقاطی که شما فکر میکنید امکان برخورد امنیتی در خیابان وجود داره، میشه اون امکان رو از بین برد. همینطور کمک میکنه که فشار داخلی در کشور بر روی حکومت افزایش پیدا بکنه. هر چقدر که امکان کنترل امنیتی در خیابونها تضعیف بشه و با اختلال مواجه بشه، این امکان وجود داره که مسئله حضور مردم در خیابونها بتونه با انگیزه بیشتر و هزینه پایینتر انجام بشه. این یک بخشی از اون کارهایی که برای سرنگونی حکومت لازمه یا فروپاشی درونیش. در کنارش هدف قرار دادن سران و فرماندهان، مراکز فرماندهی، تأسیسات نظامی میتونه مجموعه از این عوامل رو با همدیگه ترکیب بکنه. آیا با توجه به اینکه می‌بینیم علیرغم همه این بمباران بعضی از مقامات جمهوری اسلامی همچنان به خیابان‌ها میان یک انسجام نسبی دارن، فکر می‌کنید که ممکنه اون بدنه بسیار متعهد مذهبی هسته اصلی بسیجی‌ها علیرغم حملات پهپادی همچنان به سرکوب ادامه بدن؟ ببینید همین الان حکومت داره یک روایتی رو میفروشه به جامعه بابت اینکه امروز در راهپیمایی روز قدس خیلی از مقام‌های سیاسی و امنیتی در خیابون حاضر شدن، در کنار مردم بودن و این رو تبلیغ بر شجاعت و شهامت اونها توصیف میشه، در حالی که تقریبا میشد با اطمینان صحبت از این کرد که امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها حتی تظاهرات طرفداران حکومت رو، یعنی مردم رو، مورد اصابت قرار نخواهند داد. دلیل اینکه اینها این حضور رو در واقع نشون میدن به خاطر اینه که مطمئن بودن که راهپیمایی مورد اصابت قرار نخواهد گرفت و الا در طول 2 هفته گذشته همه اینها در مخفیگاه‌ها یا در پناهگاه‌هاشون بودن و اساساً حاضر نبودن در انظار عمومی ظاهر بشن. این روایت زمانی که یعنی در طی چند روز گذشته وقتی که مجددا این مقام‌ها در مخفیگاه‌ها باشن، در انظار عمومی ظاهر نشن، مجددا این روایت خواهد شکست و اساساً روایت شهامت و شجاعت در بین مقام‌های سیاسی و امنیتی باطل خواهد شد. همین وضعیت ممکنه که تأثیر بگذاره بر روند نیرو. یک تعداد نیروها وجود دارن در ساختار حاکمیت و در دل جامعه که به هر ترتیب به ویژه به لحاظ ایدئولوژیک پایبند به این حکومت هستن و تلاش خودشون رو انجام میدن. اما اگر ارتباط سازمانی، سلسله مراتب فرماندهی و چرخه فرماندهی یا زنجیره فرماندهی پاره بشه، دچار اختلال بشه، جوری اینا تربیت شدن که بایستی فرمان بگیرن. آتش به اختیار بودن میتونه یک مقاومتایی رو ایجاد کنه اما نمیتونه پایدار و دائمی و همیشگی باشه. و نوع آموزشی که در میان نیروهای امنیتی و نظامی در جمهوری اسلامی شکل گرفته بسیار وابسته به سلسله مراتب و انتقال اوامر بالایی هست. به این ترتیب میشه انتظار داشت که یک تعدادی از این نیروها همچنان به مقاومت ادامه خواهند داد، اما قاعدتاً در اون لحظه‌ای که توان حاکمیت سلب میشه، اصطلاحاً فیل استیت اتفاق میفته، بسیاری از این نیروها ریزش پیدا میکنند. حتما با توجه به اینکه خب خیلی از این حملات هم در خیابان‌های پر ازدحام هست و نقطه زنی حتی با فناوری‌های پیچیده هم بالاخره دردسرهای خودش رو داره، چقدر اگر این بخواد تبدیل به یک رویکرد سیستماتیک بشه، این نگرانی‌ها در مورد تلفات غیر نظامی یا کسانی که در اطراف این ایستگاه بازرسی هستن رو بالا میبره؟
حتما این نگرانی وجود خواهد داشت، همچنان که پیش از این هم که در خیابان اتفاق نمیافتاد به امکان در واقع بالا رفتن آمار تلفات غیر نظامیان ببخشید وجود داشت و بالاتر میرفت. از الان به بعد وقتی که روی کرده حمله به نیروهای خیابانی حکومت تبدیل به یک رویکرد اصلی در نیروهای امریکایی و به ویژه اسرائیلی ها بشه، این آمار متاسفانه افزایش پیدا خواهد کرد. حتما بایستی امریکایی ها و اسرائیلی ها در این مورد مسئولیت پذیر باشند و در واقع به اون شرایطی که بر اساس کنوانسیون های بین المللی در مورد جنگ ها وجود داره پایبند باشند. در عین حال جمهوری اسلامی هم بایستی مسئولیت خودش رو رعایت بکنه. این که مدام از مردم میخوان که در خیابونها حاضر باشند، در مساجد، در اماکن عمومی، حتی در اطراف تورهای ایست بازرسی هم اجازه میدن تردد عمومی بسیار زیادی وجود داشته باشه، این هم در واقع یکی از موضوعاتیه که مسئولیت جمهوری اسلامی رو در این باره زیر سوال میبره و قاعدتاً بایستی جمهوری اسلامی از حضور پرتعداد و پر ازدحام مردم در معابر جلوگیری بکنه، در حالی که شما همین دیروز وقتی که پیام رهبر سوم رو میخونید اونجا به صراحت میگه که به این حضور ادامه بدید. در واقع از نظر من این نوعی استفاده کردن از مردم به عنوان سپر انسانی هست که متاسفانه میتونه بر آمار تلفات غیر نظامیان اضافه بکنه. ممنونم از شما. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. دقایق پیش وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده در ازای دریافت اطلاعات درباره مجتبی خامنه‌ای و چند مقام ارشد دیگر جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران تا 10 میلیون دلار پاداش پرداخت میکنه. در فهرست منتشر شده نام مجتبی خامنه‌ای، علی اصغر حجازی، یحیی رحیم صفوی، علی لاریجانی، اسکندر مومنی، اسماعیل خطیب و همینطور چند فرمانده سپاه ذکر شده. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا به رادیوی فاکس نیوز گفته جمهوری اسلامی در نهایت به دست مردم ایران سرنگون میشه. به گفته دونالد ترامپ این کار برای مردمی که سلاح ندارند، سرنگونی حکومت کار بسیار سختیه، اما از نظر او این اتفاق در نهایت میفته. ترامپ در این حال گفته ایالات متحده در روزهای آینده حملات بسیار سختی به ایران میکنه. او تاکید کرده آمریکا برای مقابله با ایران به کمک احتیاج نداره، هرچند که پوتین در زمینه نظامی احتمالاً کمک‌هایی به جمهوری اسلامی میکنه. در همین حال ساعتی پیش هم وزیر جنگ آمریکا گفت توان نظامی جمهوری اسلامی به طور گسترده تضعیف شده و ذخایر موشکی کشور حدود 90% کمتر شده. اما فقط این نیست که ایران یک نیروی هوایی کارآمد یا اصلا قابل کارکرد نداره، یا اینکه نیروی دریاییش به قعر خلیج فارس فرستاده شده، یا اینکه تعداد موشک‌ها و پهپادهاشون هر روز داره کمتر میشه. مهمتر از همه این قابلیت رو ندارن که دیگه از اینها بیشتر بسازن. این نکته مهمی است که میخوام روش تاکید کنم. خیلی زود همه شرکت‌های دفاعی ایران نابود خواهند شد. به عنوان مثال همین 2 روز پیش کل قابلیت‌های تولیدی موشک بالستیک ایران، هر شرکتی که تمام مؤلفه‌های موشک‌ها رو تولید می‌کنه نابود شده و شکست خورده. ساختمان‌ها، مجتمع‌ها، خطوط تولیدی در سراسر ایران نابود شدن. بنابراین ما داریم میزنیم نه فقط موشک‌هایی که در زرادخانه‌شون دارن و مهمتر از اون داریم اطمینان حاصل می‌کنیم که هیچ قابلیتی نخواهند داشت که بیش از اون از این به بعد دوباره تولید کنن. خط تولیدی اونها، کارخانه‌های نظامی اونها، مراکز نوآوری اونها نابود شد. در همین حال ارتش اسرائیل اعلام کرده برای ادامه عملیات علیه جمهوری اسلامی برای دست کم چند هفته دیگه آماده است، چرا که به باور اسرائیل هنوز اهداف زیادی از حکومت ایران باقی مونده. خبرنگاران ما رضا محدث از اورشلیم و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. رضا، بیشتر به ما بگو در مورد این اهدافی که اسرائیلی‌ها ازش میگن. دقیقاً این گزارشیه که فرداد ارتش اسرائیل در همین ساعاتی پیش و در پایان هفته دوم عملیات مشترک ایالات متحده آمریکا و اسرائیل منتشر کرده و در اون تاکید کرده که به ارتش اسرائیل گفته شده اعلام آماده‌ای کردن برای چند هفته دیگه
عملیات دست کم در ایران ادامه خواهد داشت و دلیل اون رو هم گفته که چون اهداف بسیاری هم در داخل تهران و هم در نقاط مختلف کشور باقی مونده. ایال زمیر رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل هم با تلویزیون آی 24 اسرائیل فرداد صحبت میکرد و او هم گفتش که احتمالاً این جنگ با جمهوری اسلامی تا اواسط ماه آینده میلادی به طول خواهد انجامید، دست کم تا ماه آینده میلادی اصلاح میکنم به طول خواهد انجامید، ماه آوریل. اما ارتش اسرائیل تو همین گزارشش هم یه آماری داده از اینکه در طی 2 هفته گذشته چه عملیات‌های مختلفی انجام داده و چه برآوردی از تعداد کشته شده‌های نظامی و انتظامی و بسیج و سپاه داشته. گفته تخمین میزنن که بین 4 تا 5 هزار نفر از این نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی در بسیج، در سپاه پاسداران، در نیروی انتظامی کشته شده باشن. همچنین گفته که حملات متمرکز برای ضربه زدن به حکومت، نیروی انتظامی، صنایع تولید تسلیحات و همچنین برنامه هسته‌ایشون. در 2 هفته گذشته اشاره کردند به اینکه بیش از 10,000 بمب روی ایران انداختن و 7600 حمله جداگانه انجام دادن در 380 موج حملات و همچنین اشاره شده که 2000 حمله به مقرهای حکومتی بوده و 4700 حمله مربوط بوده به برنامه موشکی جمهوری اسلامی. فردا چند ساعت پیش هم افی دفرین سخنگوی ارتش اسرائیل در این پیامی که معمولاً شب‌های جمعه و پیش از فرارسیدن شبات اینجا منتشر میکنه در ویدیویی اعلام کرد که دیشب و در یک حمله هدفمند به مقر تأسیسات اداره اطلاعات قرارگاه خاتم الانبیا حمله شده. اشاره کرد به اینکه احتمالاً مقامات اطلاعاتی ارشد رژیم جمهوری اسلامی در اون مکان در هنگام حمله حضور داشتن. گفت ارتش اسرائیل در حال بررسی اطلاعاتیه که داره به دستشون میرسه و دارن ارزیابی میکنن که چه گذشته. و در نهایت هم اشاره بکنم ظرف دیشب و امروز صبح تنها 90 جنگنده ارتش اسرائیل با بیش از 200 بمب چندین مقر امنیتی جمهوری اسلامی رو هدف قرار دادن. همین دقایق پیش از اینکه با تو صحبت بکنیم هم ارتش اسرائیل گفت موج جدید حملات گسترده خودش رو در تهران آغاز کرده. سمیرا، از آخرین واکنش‌ها در آمریکا هم بگو، به خصوص حرفایی که وزیر جنگ داره میزنه، هم در مورد تلفات هم در مورد وضعیت جنگ. فردادی کنفرانس خبری صبح امروز در پنتاگون برگزار شد. آقای هکسس وزیر جنگ حضور داشت و ژنرال کین رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح. خیلی تمرکزشون روی این بود که رسانه‌ها به چه ترتیبی دارن اخبار جنگ رو پوشش میدن و اینکه تیترهایی که انتخاب میکنن، نکاتی که برجسته میکنن، مثل داستان پهپادها که 2 روز پیش اگر اشتباه نکنم با هم راجبش صحبت کردیم، خطری که ممکنه پهپادهای جمهوری اسلامی در کالیفرنیا متوجه آمریکا بکنند. راجع به اینها صحبت شد. اون گزارش رو ABC منتشر کرده بود که امروز آمد اون رو هم اصلاح کرد. این بخش رو خب ما شب گذشته هم در نوشته که آقای ترامپ در ترو سوشال منتشر کرده بود شنیدیم. آقای ترامپ میگفت اگر شما برید نیویورک تایمز رو بخونید، برید CNN رو نگاه بکنید، فکر میکنید که این جنگ رو ایالات متحده داره میبازه. این صحبت‌های مهمی بود که آقای هکسس بهش اشاره کرد. در کنار اینها آخرین جزئیات از عملیات رو دادن، از سقوطی که روز گذشته اتفاق افتاد در رابطه با اون هواپیمای سوخترسان. دلیلی هنوز عنوان نشده گذشته از اون چیزی که روز گذشته از سنتکام شنیدیم. ولی آقای ترامپ امروز یک مصاحبه رادیویی با وبسایت خبری فاکس انجام داد که اون بسیار مهمه، بخش‌های زیادی راجع به ایران صحبت کرد. مصاحبه مفصلی بود. یک بخشش که برجسته بود به نظر من راجع به تظاهرات بود و راجع به اعتراضات مردم. مجری ازش پرسید که آیا مردم ممکنه که بعد از تمام شدن این عملیات بیان بیرون، بیان تظاهرات کنن؟ گفتش که به نظر میرسه که بسیار سخت و دشوار باشه، به این خاطر که طرف مقابل مسلح هست، مردم دست خالی هستن. من درک میکنم اگر بیرون نیان، ولی جمهوری اسلامی به مرور ضعیف خواهد شد و فرصت مهیا خواهد شد که مردم بیان و کار جمهوری اسلامی رو تموم بکنن. در بخش دیگری راجع به خارک ازش پرسیدن، جایی که به هر حال در 1988 در کتابی که نوشته بود میگفت که در مصاحبه‌ای که راجع به اون کتاب کرد گفت که اگر من بودم میرفتم خارک رو میگرفتم، 90
درصد نفت ایران از خاک داره صادر میشه. ولی این بار گفت که من راجع به این صحبت نمی‌کنم و اشتباه من اگر بخوام عملیات‌های نظامیم رو بیام به اطلاع شما برسونم. راجع به تنگه هرمز همچنان اینجا در رسانه‌ها بحث زیاده و فشار روی دولت ترامپ زیاده. میدونیم قراره که پنتاگون یک گروه ویژه رو از مارین ها و از نیروهای دریایی ایالات متحده گسیل بکنه. هولوش 2500 نیروی دریایی جدید فرداد قراره که به منطقه برن. رهبری ایران هم وضعش بهتر از این نیست. خیلی مستعصل رفتن زیر زمین قایم شدند. اینها بزدل هستن، مثل موشها که میرن زیر زمین قایم میشن. این به اصطلاح رهبر عظماشون میدونیم که هم مجروح شده و به احتمال زیاد چهرهش هم جراحت شدیدی برداشته. یک پیامی از او شنیدیم، این به اصطلاح پیام یک متن کتبی بود. خواستش که مردم رو دعوت کنه به اتحاد، ولی می‌بینیم این هایی که صحبت از اتحاد مردمی میکنن 10,000 معترض رو قتل عام کرده بودن. پدرش مرده و او هم مجروح، هراسناک، متواریه. وضعیتشون کاملا آشوب زده است. کی الان بر سر کار اونجا؟ خودشون هم احتمالاً ندونن. هر ساعتی که بگذره میدونیم و میدونیم که اونها میدونن که قابلیت‌های نظامی این رژیم پلید داره فرو میپاشه. نمیتونن با هم دیگه مکالمه و ارتباط داشته باشن، چه برسه به اینکه هماهنگی کنن. و پاسخ ما همچنان فشار میاریم، ادامه میدیم، پیش میریم. هیچ رحمی از خودمون برای دشمن نشون نخواهیم داد. فرداد آقای ترامپ هم در مصاحبه که انجام داده بود به همین بحث مجتبی خامنه‌ای اشاره کرده بود و اینکه یک شکلی از او همچنان باقی مانده، اینکه جراحت عمده‌ای پیدا کرده روشن از گزارش‌هایی که ما روز گذشته از جمهوری اسلامی شنیدیم. و این صحبت‌های آقای هکسس که الان منتشر کردی و پخش کردی که صورت مجتبی خامنه‌ای به نظر می‌رسه که به گونه‌ای شده باشه که به گفته نتانیاهو هم روز گذشته بهش اشاره کرد که در ملأ عام فعلا نتونه ظاهر بشه. این بحثایی است که راجع به رهبری آقای ترامپ هم مطرح کرده. و نکته دیگر که می‌خواستم بگم راجع به مجتبی خامنه‌ای، یک پاداشی رو تعیین کردن. به نظر میرسه که از سمت FBI اینجا ساعتی پیش منتشر شد بیانیه‌اش با تصاویری از مجتبی خامنه‌ای، از لاریجانی، آقای خطیب هست، رحیم صفوی. برای سر اینها انگار که جایزه تعیین کرده باشن و به نوعی بخوان این رو به افکار عمومی القا بکنن که الان ایالات متحده دنبال این افراد میگرده. اگر شما اطلاعاتی دارید بیایید ارائه بدید و $1,000,000 پاداش بگیرید. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در داخل کاخ سفید و همکار دیگرم رضا محدث از اورشلیم. وال استریت ژورنال میگه آمریکا در حال اعزام نیروهای بیشتر و یک ناو جنگی اضافی به خاورمیانه است. به گفته 3 مقام آمریکایی، پیت هگست با درخواست فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا برای اعزام بخشی از نیروهاش به همراه یگان اعزامی تفنگداران دریایی موافقت کرده. این مقامات میگن ناو تریپولی که در ژاپن مستقره به همراه شماری از نیروهای تفنگدار دریایی در حال حرکت به سمت خاورمیانه است. در نشست خبری پنتاگون، دن کین، رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح آمریکا، گفت برای از بین بردن توانایی‌های نظامی رژیم امروز سنگین‌ترین حملات انجام می‌شود. قابلیت‌های موشکی و پهپادی اونها رو همچنان میزنیم تا نتونن که پایگاه‌های ما، نیروهای ما و شرکای ما رو بزنن. ادامه میدیم به ویران کردن نیروی دریایی ایران. این به این معنی است که میریم قابلیت‌های مینگذاری اونها رو هم هدف میگیریم و قابلیت‌های حملات اونها به کشتی‌های تجاری و البته ساختار صنعتی اونها تا دیگه نتونن که بازسازی کنن اینها رو تا به آمریکایی‌ها و شرکاشون لطمه بزنن. همونگونه که ادمیرال کوپر روز چهارشنبه گفت نیروی رزمی ایران همواره رو به کاهش در نتیجه تداوم حملات ما. همونگونه که آقای وزیر گفتن بیش از 6,000 هدف رو زدیم و بسته‌های هجومی ما هر ساعت قوی‌تر میشن. سنتکام الان کاملا چیرگی و احاطه داره بر دشمن و در نتیجه دیدیم که حملات موشکی و پهپادی اونها همونطور که آقای وزیر گفتن کاهش جدی داشته. نیروی دریایی ایران رو، توان رزمی رو ازشون گرفتیم، از جمله تمام ناوهای کلاس سلیمانی
که موشک‌های ضد کشتی و موشک‌های ضد هواپیما داشتن، همه اینها رو ما ناکار کردیم و کار ما در این زمینه همچنان ادامه داره. ولی میخوام که یکی رو روشن کنم. تنها چیزی که مانع از این میشه که جریان کشتیرانی تجاری در طول تنگه، در امتداد تنگه هرمز مختل بشه، این ایرانه. اونها یک نیروی هستن که با وجودی که ترافیکی تا حدی وجود داره و عبور و ترانزیت تا حدی وجود داره، این ایرانه که این حرکت رو مختل میکنه. همچنان داریم پایگاه‌های نظامیشون رو میزنیم، دپوهاشون رو میزنیم، زرادخانه‌های موشکیشون رو میزنیم و سنتکام به حملات خودش ادامه خواهد داد. همچنان در این حیطه پیشرفت خواهیم کرد در زمینه زدن کارخانه‌هاشون، انبارهای اسلحه و مهمات و باز ادامه خواهیم داد در روزهای آینده، به ویژه امروز. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، اینکه نیرو و تجهیزات و ناوشکن جدیدی درخواست کرده سنتکام، آیا نشان از پیچیده تر شدن یا چالش برانگیزتر شدن عملیات داره؟ لزوما نشان از چالش برانگیز شدن عملیات نداره. به هر حال هر عملیات نظامی به اندازه خودش چالش داره، ولی من فکر میکنم اعزام ناوگروه USS تریپولی از دریای فیلیپین منطقه خلیج فارس نشون دهنده اینه که به نیروهای تفنگدار دریایی که روی این ناو هستن، حدود 2200 نیروی تفنگدار دریایی احتمالاً نیاز هست. ما میدونیم که تنش در منطقه خلیج فارس، تنگه هرمز خیلی بالا رفته. صحبت‌هایی میشه در مورد شروع عملیات اسکورت نفتکش‌ها یا حداقل ایجاد نوعی امنیت دریایی برای کشتی‌های عبوری که کار دشواری است با توجه به استیلای جغرافیایی که حکومت اسلامی روی سواحل شمالی داره و اینکه درسته که نیروی دریایی ایران و ناوهای ایران که حالا چه سپاه چه ارتش که مجهز به موشک‌های دوربرد هستند و برد بیشتری دارن از بین رفتن، ولی هنوز قایق‌های تندروی سپاه پاسداران که تعدادشون هم خیلی صدها قایق هست، تعداد قابل توجهی از اونها همچنان دست نخورده و سالم هستش. بنابراین تحت تنش رو باید انتظار داشت که در منطقه خلیج فارس همچنان بالا باشه و صحبت‌هایی هم میشه حالا در مورد عملیات ساحلی، اقدام به حمله نظامی به برخی جزایر. از این صحبت‌ها هست. اگر در هر حال این انتخاب‌ها رو پنتاگون و همینطور سنتکام بخواد در اختیار رئیس جمهور آمریکا قرار بده، داشتن یک ناوگروه تفنگداران دریایی که اینجا در حقیقت اون یگان 31 تفنگداران دریایی روی ناو تریپولی هست میتونه خیلی موثر باشه. البته این نکته رو بگم که خود ناو تریپولی درسته که یک ناو هواپیمابر آبی خاکی هست، ولی چون از کلاس آمریکا هست بیشتر تمرکزش روی عملیات هوایی هستش. یعنی این ناو به اصطلاح میشه گفتش که یک ناو هواپیمابر جی هست، کوچیکه به نسبت ناوهای کلاس فورد یا کلاس نیمیتز، ولی حامل 20 هواپیمای جنگنده F-35B هست که نوع ویژه نیروی تفنگداران دریایی آمریکا هست و میتونه به صورت عمودی بلند بشه و بشینه روی ناو و حالا در مواردی در سطوحی که آماده شدن براشون روی زمین و کارایی خیلی بیشتری میتونه بده به اون نیروی هوایی منطقه‌ای آمریکا برای عملیات در سواحل ایران که میشه انتظار داشت در زمانی که تصمیم گرفته بشه که نیروی دریایی سپاه پاسداران در خلیج فارس تحت فشار بیشتری قرار بگیره. طبیعتا این هواپیمای F-35B و این نیروی تفنگداران دریایی که در کنار دو ناو نیروبر USS نیو اورلیان و USS سن دیگو که همراه تریپولی دارن با حد اکثر سرعت به سمت خلیج فارس میان، بسیار میتونه مهم باشه و میتونه انتخاب‌های خیلی بیشتری در اختیار رئیس جمهور آمریکا قرار بده. آقای ندیمی، به شکل فزاینده به خصوص به گمانم از سمت آمریکایی‌ها داریم میشنویم که نیروهای نظامی جمهوری اسلامی به شدت تضعیف شدن و حتی حرف از این هستش که دیگه اهداف زیادی برای زدن باقی نمانده. اگر واقعا جنگ به اون مرحله برسه که اهداف استراتژیک خاصی برای زدن باقی نمانه اما حکومت مرکزی همچنان مستقر باشه، چه پیچیدگی‌هایی درست میکنه و معمولا در این مرحله چه اتفاقی میفته؟ البته من فکر میکنم هنوز هم هدفهای استراتژیک تا چند هفته میشه انتظار داشت که همچنان باشه. مقامات اسرائیلی هم اظهار نظر کردن جدیداً که امروز
که هنوز هدفهای زیادی در فهرست دارن برای حمله کردن. به نظر من دست کم تا یکی دو هفته دیگه هدفهای استراتژیک موجود هست برای حمله کردن. در اون زمانی که واقعا این حملات تموم بشه، طبیعتاً برخی هدفها هست که به خاطر پیچیدگی هدف، به خاطر گسترش جغرافیایی اون هدف، مساحت زیاد اون تأسیسات، احتمالاً حملات بعدی و تکمیلی انجام خواهد گرفت. و وقتی هم که بالاخره تصمیم بگیرن که مرحله استراتژیک راهبردی عملیات دیگه تقریبا دیگه تموم میشه، مرحله تاکتیکی تازه شروع میشه. حالا اسرائیل با توجه به اون تسلطی که روی آسمان ایران و روی مناطق شهری داره با استفاده از انواع هواپیمای بی سرنشین، خب این مرحله رو تقریبا میشه گفت شروع کرده با حمله به اون پست‌های ایست و بازرسی و پاسگاه‌های نیروی انتظامی و میشه انتظار داشت که این مرحله تاکتیکی با گسترش بیشتری و با شدت بیشتری ادامه پیدا بکنه و گسترش پیدا بکنه و از امکانات هوایی که معمولاً در شرایط فعلی ممکنه برای اهداف استراتژیک استفاده بشه، متوجه اهداف تاکتیکی بشه. حالا همین بمب افکنه B1 که از ایالات متحده پرواز میکردن، حالا دیگه مستقر شدن در پایگاه فیرفورد در بریتانیا، میتونن به صورت دائمی تقریبا روی آسمان ایران پرواز بکنن و به خاطر اون حجم زیاد بمبی که دارن و بمب‌های کم قطری که میتونن به تعداد زیاد حمل بکنن، دائم در این مناطقی که احساس میشه تهدیدی وجود داره. این تهدید میتونه پرتاب کننده موشک باشه، میتونه مراکز ارسال قایق‌های تندرو باشه، میتونه مراکز نگهداری یا اجتماع نیروهای نظامی یا امنیتی باشه. به بحث اینکه هواپیمای بی سرنشین یا هر امکانات دیگه اطلاعاتی تشخیص بدن که در یک نقطه احتمالاً یک تحرکی داره صورت میگیره، این هواپیمای B1 و همینطور B52 هم که 6 فروند در فیرفورد جدیداً مستقر شده به صورت دائمی پرواز میکنن و هدایت میشن به اون منطقه و بمبای خودش رو رها میکنن. پس این مرحله تاکتیکی و استراتژیک تا یه حد زیادی با هم ترکیبش شروع شده و بعد هم به صورت خیلی مشخصتری در آینده ادامه پیدا میکنه به همین شکلی که به اصطلاح اهداف شانسی یا target of opportunity، اهداف شانسی رو سعی میکنن با استفاده از اطلاعات لحظه‌ای بتونن مورد حمله قرار بدن. آقای ندیمی، قبل از اینکه برید میخوام اینم ازتون بپرسم، شاید مستقیما مرتبط با این نباشه، اما به نظر میرسه، من نمیدونم البته چقدر شفافیتی رو که آمریکایی ها دارن، اسرائیلی ها هم دارن در سیستم خودشون برای نشون دادن خطاها، ولی به نظر میرسه که در این تقریبا 2 هفته که گذشته میزان خطاهایی که آمریکایی ها کردن در مقایسه با اسرائیلی ها بیشتر بوده، چه در مورد اون مدرسه میناب، چه در مورد هلیکوپترهاشون در کویت، چه الان در مورد این هواپیمای سوخترسان بر فراز آسمان عراق. چه اتفاقی میفته به نظرتون؟ چرا اینطور هستش که اینقدر اشتباهاتی پیش میاد که چه در زمین ایران چه در خود نیروهای آمریکایی تلفات به بار میاره؟ بله، متاسفانه اشتباهات هدفگیری واقعا تأسف آوره، به خصوص هدفگیری مدرسه میناب در کنار مرکز نیروی دریایی سپاه واقعا باید بررسی بشه و از اتفاقهای مشابه جلوگیری بشه و چندین اتفاق دیگه هم در حال بررسی است مثل این که در اتفاق افتاده. ولی به هر حال در یک شرایط جنگی بانک‌های اطلاعاتی که وجود داره برای هدف‌ها در مواردی ممکنه بانک‌های اطلاعاتی قدیمی باشن، به روز نشده باشن، یا برخی نشانه‌هایی که خیلی مشخص بوده. مثلا همین مدرسه میناب خب یک وبسایت داشته و در شرایطی که بشه اطلاعات محرمانه رو با اطلاعات غیر محرمانه ترکیب کرد، میشه از خیلی از اتفاقات مشابه جلوگیری کرد. خب در مواردی اتفاق نمیفته و این واقعا تأسف برانگیزه. در مورد هواپیماها خب وقتی ببین هزاران ساعت داره پروازهای سوخترسانی و پروازهای جنگی صورت میگیره و واقعا این خلبانا دیگه خسته شدن و احتمالاً این خطاها و اشتباهها پیش میاد و ممکنه حتی بیشتر هم بشه. در مورد هواپیماهای آمریکایی روی کویت که یک جنگنده کویتی اونا رو به اشتباه سرنگون کرده، اینجا هم باز خطای هماهنگ بودن سیستم‌های IFF یا شناسایی دوست از دشمن است.
ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن هست. همیشه البته اشاره بکنم در مورد مینا، پنتاگون هنوز میگه که در حال تحقیقات است. ممنونم که بیننده ما بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم دوباره ببینید. برنامه رو با تصاویر آسمان بیروت به پایان میبریم.